از تلاش های اخیر دولت افغانستان چنین برمی آید که مذاکره با مخالفان مسلح بیش از هر گزینه اکنون در اولویت قرار دارد. جرگه صلح درخواست حذف نام رهبران طالبان از فهرست سیای شورای امنیت ملل متحد و گرمی روابط کابل و اسلام آباد نشانه های روشن تلاش های جدی دولت در این زمینه است. اما با توجه به خاطره تلخی که مردم از حاکمیت طالبان دارند، این پرسش در اذهان آنها مطرح است که کدام یک از گزینه های جنگ و مذاکره برای تغییر وضعیت در افغانستان کارساز است. اگر با لحاظ انسانی و اخلاقی بحث کنیم، به هر حال صلح و مذاکره طبعا ارجحیت پیدا میکنه و جنگ به هر حال توجه پذیر نیست از این منظر. ولی مشکل این است که طالبان مذاکره و مصالحه را نمیپذیره. وقتی نمیپذیره و تاکید میکنه بر خشونت ورزی و هر روز جنگ را در گوشه و کنار افغانستان ادامه میده، بنابراین برای منزوی ساختن طالبان راه حل و چاره جز فشارهای نظامی باقی نمیمانه. نه اینکه این در اختیار ما باشه یا در اختیار نیروهای خارجی باشه که چنین گزینه‌ای را انتخاب بکنه. این در واقع در برابر دو گزینه قرار نداره. یک گزینه است و اون فشارهای خارجی، فشارهای نظامی هست و البته آن گونه که تاکید هم صورت میگیره از طرف خارجی، طالبا تنها یک گروهی بیریشه مسلحی که خشونت ایجاد میکنه و جنگ را میندازه نیست. بالاخره در جامعه افغانستان و در منطقه از لحاظ فرهنگی اجتماعی ریشه داره و مشکلات اقتصادی هم به فعالیت‌های اونا میدان میده. بنابراین لازم است که مشکل طالبا در یک بستر و در پیوند با مشکلات دیگه ای که وجود داره، مشکلات اقتصادی، سیاسی، فرهنگی دیده شوه و با یک طرح و برنامه جامع تری به این مشکل رسیدگی شوه. ببینین، نوع جنگی که به افغانستان روانه، تامین امنیت رو عرصه‌های متعددی داره، یعنی کسی رو لابعاد است. شما باید هم از لحاظ توانایی نظامی توانا باشین، قدرت داشته باشین، هم از لحاظ مسائل سیاسی بر عرصه سیاسی و مسائل صلح و مذاکره اینا کار کنین، هم در عرصه اقتصادی اجتماعی فرهنگی کار کنین که وضعیت زندگی مردم بهتر باشه، و همچنین در سطح مسائل روابط منطقه‌ای و روابط بین‌المللی خود شما یک فضای اعتماد ایجاد کنین که در این زمینهای دیگه کمک شه و این زمینهای دیگه را حمایت کنه. پس همه چیز مکمل یک دیگره. مثل که یک انسان به دست هم ضرورت داره، به پا هم ضرورت داره، به چشم هم ضرورت داره، وضعیت فعلی افغانستان به توانایی نظامی هم ضرورت داره، به عرصه‌های غیر نظامی و مسائل سیاسی اجتماعی اقتصادی و فرهنگی هم ضرورت داره. پس همه چیز مکمل یک دیگره. فکر میکنم که هر دوش جنگ و مذاکره، جنگ به منظور مذاکره، یعنی ما باید بالای طالبان تا حد فشار بیاریم و همچنان جنگ باید در پاکستان ما گران بسازیم تا حدی را که اونا صادقانه و به صورت واضح برای یک صلح که برای یک مذاکراتی که به صورت بیانجامه حاضر شوند. هنوز فشار نه قدر فشار لازم بر پاکستان وجود داره و نه قدر فشار لازم بر طالبان به وجود آمده که اونا بیان و صادقانه سر میز مذاکره بشینن و ما در نتیجه مذاکره به صلح برسیم. جنگ با طالبان در طول چند سال گذشته برخلاف انتظار بیشتر از آن که به ضعف آنها بینجامد، قوت آنها را به دنبال داشته است. این گروه هم اکنون در بخشایی از افغانستان فعالند و در هر کجای این مناطق که خواسته باشند می توانند دولت را به چالش بکشانند. اما اکنون که فرماندهان ناتو به خروج نظامیان این پیمان از افغانستان می اندیشند، اظهاراتی از این دست گذشته از خروج قطعی ناتو آیا به گروه طالبان جرأت بیشتر نمی دهد؟ وقتی که برفرض وقتی که خروج نیروهای خارجی شروع می شه، دولت افغانستان در چی وضعیتی قرار داشته باشه؟ اگر دولت ما در وضعیت کنونی قرار داشته باشه، ضعیف باشه و همچنان دچار درگیری ها و بحران های داخلی باشه و قدرت عمل نداشته باشه، بله، با رفتن نیروهای خارجی و حداقل با خروج بخش از این نیروها، مخالفین مسلح و طالبا قدرت عمل بیشتری پیدا میکنه و یک چالش و نگرانی است.
ولی اگر تا اون زمان زمینه ایجاد شود که به دولت افغانستان تقویت شود و نیروهای امنیتی بتونه مسئولیت را به عهده بگیره، طبعا این نگرانی ها کمتر میشه. ولی آنچه که مهم است، با توجه به واقعیت هایی که در افغانستان وجود داره و ضعف هایی که دولت داره، بعید به نظر میرسه که در زمان کوتاه و در زمان نزدیک دولت افغانستان قادر شود که چنین ظرفیت های را ایجاد بکنه. آرزوی ما بوده که یک روزی به جایگاه برسیم که جامعه جهانی اعلان کنه که ما خروج خود آغاز کردیم و این خروج یا این روند طور ادامه پیدا کنه و پایان برسه که افغان ها ظرفیت پیدا کنن که کل مسئولیت به عهده بگیرن. رضا قابل تشویش نیست، بلکه جای خوشحالی هم هست که ظرفیت به حد رسیده که میتونه این پروسه آغاز شه. ما در حال حاضر 134,000 اردوی ملی داریم و چیزی کمتر از او پلیس ملی داریم، نیروی امنیت ملی داریم و تا سال 2011 حتما تعداد افزایش پیدا میکنه و 10,000 نفر دیگه به صفوف اردوی ملی و پلیس ملی خواهد پیوستند. پس جای نگرانی نیست برای آغاز پروسه. آنچه که باز در پروسه بسیار مهمه و رو از او تاکید شده که روند طوری ادامه پیدا میکنه، همگام یا همراه با ایجاد ظرفیت در درون نیروهای افغان، یعنی وقتی به پایان میرسه که این اعتماد به وجود بیاید که قوتهای افغان توانایی تامین امنیت داخلی و خارجی خود دارند و اون زمانی است که اینا به قرارگاه خود خواهد بودن برای یک دوره امتحانی که ببینن وضعیت به چه شکل پیش میره. پس جای هیچ گونه تشویشی نیست. اگر خروج نیروهای خارجی از افغانستان در زمانی صورت بگیره که هنوز دولت افغانستان توان دفاع در برابر این تهدیدات پیدا نکرده، در اون صورت این میتونه طالبان را به پیروزی کامل امیدوار بکنه یا حد یا قوی تر بسازه یا حداقل اونا را جسورتر بسازه. خروج باید کاملا متناسب و بر اساس شرایط واقعی و همچنان اهدافی که به خاطر این مبارزه تعیین شده بود باید بر اساس اون صورت بگیره. به هر حال مردم اما از بازگشت دوباره طالبان به قدرت نگرانند و حق دارند که این نگرانی را هم داشته باشند. در سالهایی که طالبان بر اریکه قدرت تکیه زده بودند، مردم افغانستان در هیچ نقطه ای از این سرزمین آب خوش نمی خوردند. از توجه شما به برنامه خبر برتر سپاس. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار.